تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش یک کیف مرواریدی دیگر رو ببینیم که خیلی باحاله، خیلی اصلا تا آخرش حس می‌کنی قراره این شکلی بشه مثلا نتیجهش. و خب امیدوارم که از آموزشش لذت ببرین. مرسی بابت حمایت قشنگتون. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. بچه‌ها یه چیز دیگه بهتون بگم، این که این سایزی که من بافتم سایز مینیه، ولی خب شما میتونین بزرگترش کنین. و خب یعنی اینکه گوشی و اینا توش جا نمیشه، هر چی توش جا میشه چیزای کوچولو موچولوتون رو اینجوری، ولی خب گوشی و اینا جا نمیشه. برای بافت این کیف احتیاج داریم به تقریباً 250 گرم مهره سایز 10، همچنین تقریباً 20 متر نخ ماهیگیری شماره 7. و بچه‌ها واسه زیپش بدن این کیف رو بعد تکمیل کنیم، بعد به این زیپ اینا بخرین. یک زیپ احتیاج داریم و سوزن و نخ سایز 3 برای اتصال زیپ. برای شروع تقریباً 2 متر نختون رو جدا کنیم و 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل سومی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره کنین یا به اصطلاح ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه ما که یه خونه ستایی هست، خب یه 3 تا دونه مهره هست تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیش رو میندازین داخل این سر نخ، یکی رو داخل اون سر نخ. به این شکل بچه‌ها سومی رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل دومی خونمون که اینجا یک خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا روتین همین خونه رو باید هی تکرار کنین. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو بندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با سومی ببافین. به این شکل هم از سومی خونمون که دوباره یه خونه 4 تاییه. حالا روتین همین رو هی تکرار کنین تا به اندازه مورد نیازمون برسیم. من به اندازه مورد نیاز که رسیدم که بهتون بگم در ادامه چیکار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من بافتم رو به اندازه این خونه ستایی که در نظر نگیریم 12 تا خونه 4 تایی بافتم و الان اینجا واسه من این اوکیه. شما هر چقدر میخواین اینو طول بدین. و حالا میرسیم به آخرین خونه از این قسمت. اینجا از این ردیف 2 تا دونه مهره بردارین و هر دوتا رو بندازین داخل یه سر نخ و ببافین. به این شکل بچه‌ها اینم از آخرین خونه از این ردیف که اگه توجه کنین الان یکی از خونه، یعنی هر دو تا خونه ابتدا و انتها خونه‌های ستایی هستن و مابقی وسط‌ها خونه‌های 4 تایی. حالا اینجا می‌خوایم بافتمون رو ادامه بدیم. اینجا احتیاج داریم نخمون رو موقعیتش رو تغییر بدیم. ببینید بچه‌ها من می‌خوام الان از این جایی که هستم نخم رو به این خونه کناری این مهره از این خونه 4 تایی انتقال بدم. واسه این کار اولین نخ سمت بافتمون رو انتقال میدیم و به ترتیب از این مهره این مهره این مهره این مهره و در مجموع از 4 تا مهره انتقال میدیم تا برسیم به مهره مورد نظر. به این شکل. و حالا اون یکی سر نخ رو هم از این مسیری که ببینین از این مهره و این مهره در مجموع از 3 تا دونه مهره تا برسیم به مهره مورد نظر.
به این شکل. حالا میخوایم شروع کنیم ردیف دوم رو بافتن. واسه این کار اینجا 2 تا دونه مهره برمیدارین و هر دوتا رو میندازین داخل این سرنخ که به سمت بیرون بافت هست و میبافین. به این شکل اولین خونه از ردیف دوممون هم که یه خونه ستایی هست تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و با 2 تا دونه مهره میبافیم. دو تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل نخ بالا و میبافین. به این شکل دومین خونه از ردیف دوممون هم تشکیل شد. خونه های بعد رو با همین روتین که نخ پایین از مهره کنارش رد میشه 2 تا دونه مهره میندازین داخل نخ بالا و میبافین. دقیقاً روتین همین خونه میبافین تا جایی که چند ثانیه دیگه بهتون میگم. خیلی خب بچه‌ها، من بافتم رو ادامه دادم و الان رسیدم به همچین موقعیتی. ببینین بر اساس ردیف اولتون الان میخوام بهتون موقعیت بدم. ببینین ردیف اول این خونه اول از این سمت، این خونه ستایی، این خونه چهارتایی. وقتی میرسیم به اولین خونه چهارتایی از این سمتتون، اونجا میشه آخرین خونه از ردیف دومتون. نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و اینجا بچه‌ها 1 دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل آخرین خونه از ردیف دوم هم که یه خونه ستایی هست تشکیل شد. همینجوری که میبینین اینجا هم ردیف دوم، هم این سرش و هم اون سرش، هر دوتا خونه ستایی و مابقی خونه چهارتایی هستن. بچه اگه نختون کوتاه شد و همه اینا، ویدیو فلسفی اضافه کردن نخ رو ببینید. و حالا اینجا نخ من بلنده، من میخوام نخم رو انتقال بدم. اگه شما نختون کوتاه شده رد کنین و به موقعیت جدید اینجا نختون اضافه کنین توی این موقعیت. حالا واسه اونایی که نخشون مثل من بلنده، ببینید از این سر نخ شروع میکنم و به ترتیب از این مهره و این مهره ردش میکنم و اون یکی سر نخ رو هم به ترتیب از این مهره و این مهره رد میکنم، از این 4 تا، و اون یکی سر نخ رو هم از این 3 تا مهره. به این شکل بچه‌ها ببینین این اون ردیف اولیه‌مون بود، اینجا ردیف دوم، ردیف سوم و دقیقاً اون سمت ردیف اول میبافیم که دقیقاً روتین همون ردیف دوممونه. یعنی الان واسه شروعش 2 تا دونه مهره من برمیدارم و میندازم داخل این سر نخ که به سمت بیرون بافتم هست و میبافم. به این شکل و خونه های بعد رو با همین روتین همیشگی نخ پایین از مهره کنارش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. دقیقاً بچه‌ها همون روتین ردیف دومه تا انتها. همین رو تکرار کنین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خب بچه‌ها ببینین این اون ردیف اول منه، ردیف دوم رو با هم بافتیم، ردیف سوم هم اون سمت ردیف اول قرینه ردیف دوم به این شکل با همون روتین بافتم. حالا به اینجا که میرسیم دوباره من نخم کوتاه شد رد کردم، حالا دوباره یه مقدار نخ برمیدارم و الان میخوام بچه دور این بافت، این قسمت از بافتمون بافت بزنم، دور گیریش کنم. ببینین
الان این سمت رو یکی از سمتاتون رو بذارین جلوتون. این 3 تا خونه ستایی رو میبینین. از این من نخم رو رد میکنم و شروع میکنم. 3 تا دونه مهره برمیدارم، میندازم داخل این سر نخم و میبافم. خیلی خوب، به این شکل اولین خونه من که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که نخ پایین رو از مهره کناریش که اینجا این مهره از این خونه 3 تایی هست رد میکنم. دو تا دونه مهره برمیدارم، میندازم داخل نخ بالام و میبافم. به این شکل دوباره نخ پایین از مهره کناریش که این یکی از مهرهای این خونه 3 تایی هست رد میکنیم و با 2 تا مهره میبافیم. به این شکل الان بافت من به این شکل در اومده. دوباره نخ پایین از مهره کناریش که اینجا دوباره این مهره از این خونه 3 تایی هست رد میکنیم و با 2 تا دونه مهره میبافیم. به این شکل بچه میبینین این گوشه بافتمون این گوشه‌ای که خونه‌های 3 تایی رو داشتیم به این شکل در اومد. خواستم اینو با هم دیگه ببافیم که ببینین چه شکلی میشه. حالا نخ پایینتون رو به ترتیب از تمامی مهرهای کناریشون رد کنین و با 2 تا دونه مهره ببافین. اون سمت هم دقیقاً حواستون باشه به این شکل در بیاد و ببافین. من آخرین خونه از این ردیف میام پیشتون. خیلی خب بچه ببینین من همونجوری که میبینین این ردیف رو کامل کردم. این گوشا به این شکله و الان رسیدم به خونه آخر. خونه آخر نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنین. در مجموع از 2 تا دونه مهره و با یه دونه مهره اینجا بافت رو تکمیل میکنین. به این شکل هم از اولین ردیف دورگیر این بافتمون. بچه‌ها این ردیف ها رو هی بعد ادامه بدین. الان روتین این ردیف رو دیدین دیگه، شروعش، پایانش، خونه‌های وسط، همه اینا رو در نظر بگیرین و بافتتون رو ردیف روی ردیف ببافین تا جایی که احتیاج دارین. من حالا چند ثانیه دیگه میام بهتون بگم که چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها من بافتم رو ادامه دادم همینجوری که میبینین و 9 ردیفای دورگیر منه همونجوری که بهتون گفتم. و بچه ببینین این بافت قراره به این شکل باشه، این شکلی جمعش کنین، یه همچین شکل مثلث طوری میبینین.
حالا هی ردیفاتون رو بیشتر کنیم ببینیم که چقدر دوست داریم باشه اندازه و همه ایناش. حالا در ادامه ما باید اینجا زیپی که تهیه کردیم رو وصل کنیم. خیلی خوب بچه، من زیپ رو وصل کردم که آموزشش رو واسهتون میذارم. یه تفاوتی داره نسبت به آموزش زیپی که آپلود کردم توی کانال، که اگه آپلود کرده باشم میتونین بزنین توی کانال میبینینش، ویدیو بعد از ویدیو این آموزشه. و خب حالا اینجا دیگه میرسیم به انتهای کار و من تقریبا 2 متر نخ میارم بچه. اینجا دیگه دستشه که دستش سلیقه‌ایه، شما میتونین زنجیر وصل کنین، بند وصل کنین، ولی به خاطر ظاهر خاصی که داره همجور که میبینین بچه راستی نگران نباشین، زیپ رو که وصل میکنین این مدل میسته خودش، نگرانش نباشین. حالا ببینین این 2 مهره اینجا رو میبینین، یکی رو در نظر بگیرین، من اینو در نظر میگیرم و نخم رو واردش میکنم. حالا اینجا 2 سر نخم رو همسر میکنم و یه 2 دونه گره میزنم. خب حالا اینجا چی کار میکنم؟ حالا بچه ببینین، اگه توی اینترو دیده باشین دیگه 100% دیدین، الان ما به 2 تا سر این نخ کار داریم که یه مقدار میندازیم داخل نخ سمت راست، یه مقدار مهره به این شکل و یک مقدار هم میندازین داخل نخ سمت چپتون. خب میبینین به این شکل. من برم بچه بندازم به مقداری که مورد نیازمه، بعد میام که بهتون بگم که قراره چی کارش کنیم. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من یک مقدار نخ مهره انداختم داخل این نخم، یه مقدار داخل این یکی سر نخم، که بچه ها این طبق سایز دست و سلیقه و همه اینای خودتونه. اتفاقی که قراره بیفته اینه که حالا 2 سر نخ رو خب چیکار میکنی؟ اینجوری توی من 17 تا راستی انداختم، حالا اگه میخواین بدونین. خب این شکلی گره میزنیم به هم دیگه. خب به این صورت حالا 2 سر نخ رو میریم بین بافت. خب حالا من 2 سر نخ رو طبق و طبق قیچی میکنم و از اینم از دستش که اینجوری میره تو دستتون، خیلی قیچی میشه نتیجهش. بچه اینم از این آموزش. اگه از این آموزش لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین، انرژی بدین کلی تا ویدیو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتر بگیرم و ویدیو بیشتر واسهتون بذارم. اینجا کانال ژاموره و پر از آموزش‌های مروارید بافیه. اگه دوستش داشتی این آموزش رو و این هنر رو حتما به کانالمون سر بزن، مطمئنم که پشیمون نمیشی. مرسی که ویدیو رو تا آخر نگاه کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.